محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق فقد اصطفاك مقسم الأرزاق حين تطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي وتحسني ذكر المروءة والندى بين الشمائل عزة المشتاق فالناس هذا حظه مال وذاك مكارم الأخلاق يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان ارجمند و گرامی در هر کجایی که هستید و در این لحظات دارید برنامه خودتان، برنامه خلق عظیم را مشاهده می فرمایید، خدمت تک تک شما گرامیان و عزیزان عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم. امیدوارم که همواره صحت و سلامت و شادکام و موفق بوده باشید و اجازه شما سروران خدمت جناب مولانا سید مجیب الرحمن انصاری، کارشناس برنامه که در استودیو حضور دارند، خدمت ایشان نیز عرض سلام و ادب دارم و ایشان خوش آمد میگم. سلام علیکم. علیکم السلام. من هم خدمت شما جناب استاد بزرگوار و خدمت همه بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب و احترام دارم. تشکر جناب مولانا سید بزرگوار. خب بینندگان گرامی، طوری که خدمتتان عرض شد، خوشحالیم که بار دیگر در جلسه دیگر از جلسات برنامه خودتان خلق عظیم در خدمت شما گرامیان هستیم و در این برنامه باز هم با موضوع دیگر از موضوعات اخلاقی با هم به بحث و گفتگو می نشینیم. البته بخش بزرگ از اضطراب ها و از نگرانی ها و دلهره ها و پریشان حالی هایی که شامل حال یک بخشی از جامعه شده است برمیگردد به عدم خوشبینی به الله یا نسبت به الله و نسبت به مخلوقات الله تعالی، یا به تعبیر دیگر بدگمانی و سوء ظن نسبت به پروردگار و نسبت به مخلوقات پروردگار. هرگاه این معضله و این مشکل حل شود، شاید گفته بتانیم که انسان بخش بزرگ از مشکلات خود را پشت سر میگذاره و به سوی آینده شاد و پر از سعادت گام برمیداره. موضوع این هفته برنامه من حسن ظن نسبت به الله و مخلوقات الله است. البته بحث خیلی گسترده است و انشاءالله تلاش میکنیم در این جلسه از جلسات تنها به موضوع حسن ظن یا خوشبینی نسبت به الله تعالی صحبت کنیم و انشاءالله در برنامه آینده اگر فرصت بود و عمر بود نسبت به حسن ظن نسبت به بندگان الله تعالی را مورد بحث و کنکاش قرار خواهیم داد. خب جناب مولانا سید بزرگوار، البته بحث هم چنانه که خدمت بیننده ها عرض کردم بحث گسترده و وسیع است و بسم الله میکنیم، شروع میکنیم البته حسن ظن و خوشبینی را نسبت به الله تعالی از دیدگاه قرآن و سنت اگر شروع کنیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأحسنوا
فإن الله يحب المحسنين. صدق الله العظیم. موضوع حسن ظن یا گمان نیک به الله سبحانه و تعالی و یا همانطوری که شما اشاره فرمودیم که ارتباط به حسن ظن به بندگان الله سبحانه و تعالی. اولا تشکری میکنم از شما که این برنامه را اختصاص دادیم به حسن ظن به الله سبحانه و تعالی، چون موضوع بسیار وسیع هست و نمیشه که هم گمان نیک با الله و گمان نیک با بندگان الله موضوع بحث بگیریم. امیدواریم که انشالله بینندگان عزیز و گرامی تا به الان هم با الله حسن ظن داشتن و از این به بعد انشالله که بیشتر داشته باشن. اولا قبل از این که ما پیرامون حسن ظن یا گمان نیک با الله سبحانه و تعالی آیات و احادیث اشاره کنم، میخوام که به طور خلاصه و فشرده پیرامون معنا و مفهوم حسن ظن و گمان نیک اشاره داشته باشیم. حسن ظن موضوعی نیست که پیرامون جزء آداب زندگی باشه، پیرامون یا جزء مستحبات باشه، یا یک موضوعی باشه که به اجراش انسان اجر بگیره و به عدم اجراش مؤاخذه نشه. بلکه حسن ظن به تعریف گفته شده که ان حسن ظن بالله تعالی یعنی اعتقاد ما یلیق بالله تعالی من اسماء و صفات و افعال و اعتقاد ما تقتضیه من آثار الجلیه كاعتقاد أن الله تعالى يرحم عباده المستحقين ويعفو عنهم إنهم تابوا وأنابوا ويقبل منهم طاعاتهم وعباداتهم إلى آخره. که سرچشمه میگیره حسن ظن و گمان به الله سبحانه وتعالى از توحید. یعنی وقتی که ما میخوایم توحید یک شخص را بفهمیم و بدانیم و فلان شخص موحد هست و الله سبحانه تعالی موحدین را دوست داره و الله سبحانه تعالی ارتباط به توحید و یکتاپرستی و ارتباط به مسئله توحید و اهمیت توحید و جایگاه توحید و عظمت توحید وقتی اشاره کرده و در قرآن راه فوز و فلاح و رستگاری در توحید گذاشته. و توحید هم به طور خلاصه و فشرده که میبینیم سوره اخلاص هست که قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. پس بناء حسن ظن سرچشمه میگیره از اعمال قلوب هست. هر قدر وقتی که حسن ظن به الله سبحانه و تعالی پیدا بشه، همان قدر اعمال انسان به پیشگاه الله سبحانه و تعالی مورد قبول واقع میشه و انسان در تلاش و جهد اعمال میشه که مورد پسند الله و رضایت الله سبحانه و تعالی قرار بگیره. و انابت و توبه برای بنده پیدا میشه و انسان رجوع میکنه به طرف الله سبحانه و تعالی. حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که بخاری و مسلم روایت میکنه، ابو هریره میفرمایند که قال النبی صلی الله علیه و سلم یقول الله تعالی، که حدیث قدسی هست، انا عند ظن عبدی بی. خیلی مسئله مهمی هست که الله سبحانه و تعالی میگه من بر گمان بنده خود هستم. بنده من چگونه حرکت میکنه، چی طلب میکنه، چگونه گام برمیداره و در این راستا. و در ادامه حدیث میفرمایند و انا معه، من همراه بنده خود هستم، اذا ذکرنی، وقتی که مرا یاد میکنه، فان ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسی، وقتی بنده مرا در پیش خود یاد میکنم، من مرا در پیش خود یاد میکنم. اما ادامه حدیث میفرماید اگر بنده من مرا در ملأ عام، در جمع عمومی مرا یاد کرد، توصیف مرا کرد، تعریف مرا کرد و اوصاف مرا بیان کرد، من او را در ملأ بهتر از آن که آسمان و در جمع ملائکه یاد میکنم. و در ادامه میفرماید و این تقرب الی بشبر تقربت الیه ذراع، اگر بنده من به طرف من یک شبر بیاید، یک وجب بیاید، من به طرف از او چندین وجب میایم و چندین ذراع میایم. اگر بنده من به طرف من حرکت بکنه و گام برداره، من چندین گام برمیدارم. در ادامه حدیث میفرمایند و این اتانی یمشی اتیته هروله، اگر بنده من به طرف من با سرعت بیایه، من او را به آغوش بلا کیف میگیرم. پس حسن ظن به الله سبحانه و تعالی از مسائل توحید هست. این مسئله نیست که ما این مسئله بیاییم جزء آداب و جزء مستحبات و اینها برداریم. یعنی سرچشمه میگیر از ایمان انسان، از اخلاص انسان، از خداجویی انسان.
اما پیرامون با قوت ایمان داره و به این که شما از دیدگاه قرآن و احادیث رسول صلی الله علیه و سلم گفتیم چی خوبه که انبیا علیهم السلام برای ما اسوه هستند، الگو هستند، خصوصا نبی کریم صلی الله علیه و سلم. ما بیایم نمونه هایی از حسن ظن انبیا نسبت به الله سبحانه و تعالی اشاره کنیم، از صالحین، از بزرگان دین، که از آن جمله تربیت یافتگان مکتب ابراهیم علیه السلام. وقتی ما میخوایم از حسن ظن بیبی هاجر بیان بکنیم، این نشان دهنده اینه که بیبی هاجر تربیت یافته ابراهیم علیه السلام بود. شاگرد مکتب ابراهیم علیه السلام بود، زیر دست ابراهیم علیه السلام تربیت شده بود. بیبی هاجر داستانش طولانی هست. وقتی که سیدنا ابراهیم بیبی هاجر رو میاره در مکه و در وادی لم یزرع، در اون جایی که هیچ چیزی نیست، نه آب، نه آبدانی، هیچ اثری از زندگی نیست، در وادی میگذاره که لم یزرع هست، نه انسی وجود داره نه شی دیگری. در اینجا بیبی هاجر رو به طرف ابراهیم میکنه، وقتی که میگه ابراهیم ما را اینجا به دستور کی گذاشتی؟ ابراهیم علیه السلام چیزی نمیگه تا اینکه 3 مرتبه بیبی هاجر تکرار میکنه و بعدا بیبی هاجر میگه که آیا به دستور الله ما را اینجا آوردی؟ اینجا نکته مهمه، بینندگان عزیز و گرامی باید دقت کنن. یک زن حسن ظنی که به الله سبحانه و تعالی، گمان نیکی که به الله سبحانه و تعالی داره، آیا ما را به دستور الله گذاشتی؟ ابراهیم علیه السلام میفرماید بله، به دستور الله سبحانه و تعالی گذاشتم. اینجا حضرت بیبی هاجر رضی الله عنها میفرماید اذن لا یضیعنا، وقتی که چنین هست دیگه الله ما را ضایع نمیکنه، الله ما را تنها نمیگذاره. ببینید حسن ظن بیبی هاجر ثمره و نتیجه این حسن ظن، این شیر زن، آب زمزم و کعبه و صفا و مروه و امروز هجوم بندگان موحد و مخلص از تمام دنیا و اینها هم که از تمام دنیا در اونجا جمع میشن چون حسن ظن دارن که در اونجا میرن، میدانن که اونجا یک رکعت نماز، باور دارن، ایمان دارن، یقین، حسن ظن کاملی دارن که یک رکعت نماز 100,000 هست، جای آمرزش گناهان هست، محل اجابت دعا هست و همه اینها. این زنی که بیبی هاجر که رضی الله عنها این حسن ظنی که داشت و برای انسان ها و برای موحدین تا قام قیامت درس حسن ظن داد و نتیجه و ثمره چنین شد و الگو و اسوه قرار گرفت. و همچنین نمونه ها زیاد هست. ما وقتی که بیاییم ببینیم یعقوب علیه السلام، جناب مولانا فقط به می چیز اشاره میکنیم، به نقطه اول، نقطه هاجر علیه السلام که گفتین این واقعا اگر انسان تصور کنه که یک فرد نزدیک به او یا یک کسی دیگری، من یا شما یا فرد دیگر را در یک وادی که در اونجا هیچ آثاری و نشان از زندگی که مهمترین نقطش آب است، خوراک است، نوشاک است، هیچ چیز نیست، در اونجا اگر ببره بگذاره، تصور ما چی خواهد بود؟ چی تصور خواهد داشتیم؟ من مطمئنم جناب استاد بزرگوار، اگر یقین ما و باور ما به الله سبحانه و تعالی، به او یقین و باوری که بیبی هاجر داشت برسه و ما هم این جمله رو میگیم که پس یقینا الله ما را در اینجا تنها نمیگذاره و ضایع نمیکنه. مهمترین چیز برای انسان یقین هست، باور هست، معرفت به الله سبحانه و تعالی هست. ما امروز خیلی چیزها یقین جناب مولانا از کجا پیدا میشه؟ وقتی که انسان تصور کرد که ان الله ارحم على عبده من هذه بولدها. یقین زمانی پیدا میشه که ما الله سبحانه و تعالی را بشناسیم. الله سبحانه و تعالی، رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میفرمایند ان لله سبحانه و تعالی 99 اسما 100 الا واحده و من احصاها دخل الجنه. در این باره که رسول صلی الله علیه و سلم میفرمایند برای الله سبحانه و تعالی 99 نام هست. خب این 99 نام کسی که حفظ بکنه، کسی که بخونه با تفکر و با غور و اینا داخل جنت میشه.
خب چی معنایه؟ معنای اینه که شما الله سبحانه تعالی رو وقتی با این اوصاف شناختیم و معرفت پیدا کردیم که خداوند رحیم هست، کریم هست، غفور هست، سمیع هست، بصیر هست. بله. وقتی به این اسما آشنا شدیم و معرفت پیدا کردیم، خب طبعا حسن ظن به شما پیدا میشه. بله. شما جناب استاد بزرگوار، یک شخص اگرچه برای الله سبحانه تعالی باز همیشه میگیم که ولله المثل الاعلی، مثال به این که تفهیم بیشتر بشه، یک شخص میگن عالم هست، یک طالب العلم یا شاگرد میره پیش استاد درس میخوانه، خب وقتی میبینه علمیتش را، وقتی میبینه صفات حمیده اش را، خب گرفتار او میشه، مجذوب او میشه، هر جا بشینه تعریف از استاد میکنه، تعریف و توصیف داره، فلان شخص فلان علم داره، فلان زهد داره، فلان تقوا داره، چون رفت نزدیک عملا دیده زهد و تقوا و علم و دانش و اینها را. یک شخص قوت و بازو داره، در فلان ورزش اول شده، به خاطر چی؟ به خاطر اینکه از نزدیک مشاهده کردیم، مطالعه کردیم، دیدیم همان همتش را، شجاعتش را، قوتش را، اینها. الله سبحانه و تعالی هم این صفات زیبایی که داره، این صفاتی که هو الله الذی لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، هر یک این صفاتی که انسان غور داشته باشه، انسان وقتی که تفکر داشته باشه متوجه میشه که من ارتباطمه. من یک جای یک نکته جالب جناب استاد نوشته بود که دیدم یک شخص فقیر، بله. یک شخص فقیر یک کسب کاری که فقط شاید بسیار یک چرخی، یک شی بسیار یک بسیط پیشش گذاشته بود و به فروش میرساند، سرمایه شاید کمتر از بسیار یک شی اندکی. بعد با اون چرخ خود نوشته کرده بود که من عبد غنیم، عبدالغنی، بنده غنی. وقتی من بنده غنیم دیگه چی تشویشی دارم از فقر؟ سبحان الله. از فقر چی تشویشی دارم؟ ذاتی که میگه ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین، رزاق هست، ذو القوة المتین هست. وقتی ما رزاق شناختیم دیگه تشویشی نداریم. بله. وقتی ما مقتدر فهمیدیم، قوی فهمیدیم، وقتی ما فهمیدیم که متکبر کی هست، جبار کی هست، دیگه ما از هیچ جباری که در دنیا ظلم و ستم بکنه ما نمیترسیم، نمیهراسیم. وقتی ما اگر به این یقین و باور برسیم که نتانستیم از کسی انتقام بگیریم، یک نام پروردگار عالم منتقم هست، ما نتانستیم از کسی حساب درست و صحیح بگیریم، یک نام پروردگار سریع الحساب هست. پس به اینه که زمان یقین پیدا میشه و باور پیدا میشه که نسبت به الله سبحانه و تعالی ما معرفت حاصل بکنیم. و الله سبحانه و تعالی نمیشه که تنها ما به توحید ربوبیت اکتفا بکنیم که الله خالق، الله رازق، الله. و در صدر اسلام هم مشرکین توحید ربوبیت را داشتن. قل من یرزقکم من السماء والارض اما یملک السمع والابصار الى آخر آیه و من یدبر الامر فسیقولون الله. اما مهم توحید الوهیت هست، توحیدی که ما تمام اعمال ما بیشتر از بیبی هاجر گفتیم، ابراهیم شعارش چیه؟ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. وقت معرفت به الله سبحانه و تعالی پیدا شد، یقین به الله سبحانه و تعالی پیدا میشه. یقین به الله سبحانه و تعالی که پیدا شد، حسن ظن پیدا میشه. حسن ظن که پیدا شد دیگه کاملا کل مشکلات دینی و دنیایی حل میشه. شما ببینیم نمونه از یعقوب علیه السلام گفتیم. یعقوب علیه السلام یوسف را از دست داد، فرزند خود را. فرزندانش آمدن دوست داشتنی، فرزندانش آمدن بابا یوسف را گرگ خورد. خب یعقوب علیه السلام با الله سبحانه و تعالی چنان گمان نیک داشت و در انتظار یوسف بود تا اینکه قضیه به جایی رسید که برادر یوسف بنیامین را بردن و بالاخره از دست دادن. پس برگشتن و جریان را گفتن. فقط میخوام حسن ظن یعقوب علیه السلام نبی الله اشاره کنم. اولا میگه که انما اشکو بثی و حزنی. خب این شکایت، این غم، این اندور با کجا پیش میکنم؟ و حزنی الی الله.
به الله سبحانه و تعالی درد خور با الله میگم، شکایت خور با الله میکنم، راز دلی که دارم با الله میکنم. و در ادامه میفرمایند اینجا جناب مهندس باز هم جای توقف است. ببخشید که من چون هر نقطه جای تأمل داره. انما اشکو بثی و حزنی الی الله. امروز حال امت چگونه است؟ اگر یک ضرری میرسه، یک زیان میرسه، یک آسیبی میرسه، یک مشکلی برای ما پیش میآید، آیا واقعا ما فبهداه مقتده؟ بازم جناب استاد بزرگوار برمیگردیم به این، چون یقین یعقوب علیه السلام ساخته شده بود، یقین امروز ساخته نشده. باور ما نسبت به الله سبحانه و تعالی نعوذ بالله ثم نعوذ بالله در بین جامعه میبینیم به شک و تردید هست. خداوند همین آیات آیات وقتی در قرآن ذکر میکنه برای ما ذکر میکنه. آن کسانی که ما باید جناب استاد بزرگوار، آن کسانی که این آیات رو میخوانند با تدبر، من مطمئنم که ان شاء الله حسن ظن به الله سبحانه و تعالی دارن. اما متاسفانه مشکل امروزی اینه که جامعه ما درست به قرآن رجوع نمیکنه. قرآن رو به او حالت تفکر و تدبری که الله سبحانه و تعالی به ما دستور داده خوانده نمیشه. قرآن رو فقط ما یک بعد عبادی از او گرفتیم که در هر حرف 10 حسنه بگیریم. قرآن رو کامل ختم میکنیم در 10 روز، در 1 ماه، در 15 روز. اما ما به این آیه که رسیده باشیم، یعقوب علیه السلام چی گفت؟ انما اشکو بثی و حزنی الی الله. امروز متاسفانه مسلمان ها وقتی مشکل پیش میایه، سازمان ملل، مشکل عمومی که در یک کشور پیش میاد، ما بیایم قطعنامه بنویسیم به سازمان ملل پیش بکنیم، به شورای امنیت پیش بکنیم، بالاخره به فلان جا پیش بکنیم، به فلان جا درد خور بفهمن، یا مشکل جزئی پیش میاد، یا یک قدم میایم پایینتر. بعضی انسان ها جناب استاد بزرگوار وقتی مشکل پیش میاد، متاسفانه مسلمان هم هستن، کلمه هم مشکل پیش میاد، برو پیش قبر، پیش یک درخت، پیش یک بالاخره زیارت آرگاه و بارگاه. در اینها این الله سبحانه و تعالی به صراحت از یعقوب خود بیان میکنه انما اشکو بثی و حزنی الی الله و اعلم من الله ما لا تعلمون. در ادامه میخوام این نکته رو بگم جناب استاد بزرگوار، بعداً به فرزندان خود چی میگه یعقوب علیه السلام؟ حالا غم و اندور اشاره کرد، مشکلات به طرف الله سبحانه و تعالی، و بعد میگه یا بنی اذهبوا ای بچه های من، ای فرزندان، بروید، حرکت کنید. خب چه کار کنید در این حرکت؟ فتحسسوا من یوسف و اخیه. حسن زن داره به الله. مفسرین میفرمایند از این جمله اذهبوا فتحسسوا من یوسف، از این جمله از فراق یوسف تا به یعقوب، یعنی بعضی مفسرین اشاره میکنن 30 سال گذشته. 30 سال گذشته، یعقوب علیه السلام هنوز امیدواره که میگه اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیه ولا تیأسوا من روح الله. خوشبینی، گمان نیک، مثبت اندیشی، مثبت نگری در اینجا تجلی پیدا میکنه. ادامه آیه میفرمایه الله سبحانه و تعالی در این کلام حمید و مجید وقتی که بیان میکنه این داستان و این قصه، انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون. کسانی یأس و ناامیدی از آن کفار هست، سوء ظن از آن کفار هست، سوء ظن از مؤمنین نیست، از اهل ایمان نیست. از اهل ایمان چیه؟ حسن ظنه. از اهل ایمان چیه؟ گمان نیکه، مثبت نگریه، خوشبینیه در اینه. پس یعقوب علیه السلام برای ما این درس حسن ظن رو میده. اگر نمونه اشاره کنیم به حسن ظن موسی علیه السلام، کلیم الله، یعنی اینهایی که الله سبحانه و تعالی به عنوان نبی انتخاب کرده، به عنوان پیامبر انتخاب کرده، و ما دستور داره که فبهداه مقتدی، به اینا اقتدا کنید، اینها رو اقتدا کردید هدایت میشوید. داستان موسی علیه السلام هم داستان طولانیه و فقط من نکاتی که در آیات هست اشاره میکنم. حضرت موسی علیه السلام با فرعون درگیر میشه و بعداً فرعون با تمام سپاه و لشکر و حکم و حشم و همه با او جباریتی که داشت، با او ظلمی که داشت، با او ستمی که داشت، به هیچ کس رحم نمیکرد. خب به تعقیب موسی علیه السلام روان میشه. حالا انسان فکر بکنه، فرعون با تمام حکم و حشم، با تمام سپاه و نیرو روان شده دنبال حضرت موسی و قوم حضرت موسی و یاران حضرت موسی حرکت کردن
و لحظه رسیده که حضرت موسی با یاران خود و با قوم خود و با کسانی که در اطرافش بودن رسیدن به بحر. پشت سر لشکر فرعون طاغوت مستبد زمانی که در تاریخ دیگه به ظلم از او کمتر اشاره شده، پیش رو هم بحر. حالا در اینجا انسان دارای چه حالتی قرار میگیره؟ به این لحظه سیدنا موسی علیه السلام قال موسی لقومی استعینوا بالله، کمک بگیرید از الله، واصبروا، صبر کنید، ان الارض لله یورثها من یشاء من عباده والعاقبة للمتقین، صبر کنید، تحمل کنید، استعینوا بالله، کمک از الله بخواهید، ایاک نستعین. و در ادامه که این زمین شما وارثین این زمین هستید و الله سبحانه و تعالی این زمین فقط برای متقیان میده. در سوره دیگر که سوره شعرای، الله سبحانه و تعالی میفرماید فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسی، وقتی که این دو گروه قوم حضرت موسی و پشت سر لشکر فرعون، اینها وقتی که همدیگر میبینن اصحاب موسی چی میگن؟ انا لمدرکون، خلاص شدیم، تمام. پشت سر دشمن، پیش رو هم بحر. حالا اینجا دیگه حسن ظن میخواه به الله سبحانه و تعالی. سیدنا موسی میگه قال کلا، چنین نیست که شما فکر میکنید، ان معی ربی سیهدین. الله اکبر، ان معی ربی سیهدین. حضرت موسی در اون لحظه نگفت که چند نفر جمع بکنیم همی شورای امنیت رو به جریان بمانیم، همی سازمان ملل متحد در بالاخره به جریان بگیریم، فلان مملکت رو در بزنیم، فلان جا رو در بزنیم و یا بیایم بالاخره مذاکره کنیم، تسلیم بشیم. حسن ظن به الله سبحانه و تعالی. اصلا حسن ظن سرچشمه توکل میگیره. علما وقتی حسن ظن رو تعریف میکنن توکل به الله سبحانه و تعالی. کسی که حسن ظن داشت جز متوکلینه و کسی که حسن ظن نداشت از متوکلین جدا میشه. در اینجا مهم جناب استاد بزرگوار، الله سبحانه و تعالی وقتی به ما این داستان رو بیان میکنه، وقتی این حسن ظن موسی را الله سبحانه و تعالی میبینه چه کار میکنه؟ فاوحینا الی موسی، الله دیگه در این وقت وحی میکنه به موسی علیه السلام، ان اضرب بعصاک البحر، این عصایی که در دست داری بزن به این بحر. فانفلق فکان كل فرقة كالطور العظیم، فرق كالطور العظیم. وقتی که این عصا زده میشه مثل شله های از کوه باز میشه. این نتیجه حسن ظن هست. در ادامه چه کار میشه؟ و ازلفنا ثم الاخرین و انجینا موسی و من معه اجمعین ثم اغرقنا الاخرین. نتیجه این حسن ظن حضرت موسی علیه السلام چی شد؟ موفقیت، کامیابی، نجات از دشمن، نجات از چنگ دشمن و به چشمان خود هم نظاره کردن. در آیه دیگه که میفرمایند و انتم تنظرون، حالا که شما نظاره میکردید که اینها چگونه دشمن شما در حال غرق هستن، هلاک میشن. پس این نمونه از حضرت موسی علیه السلام. میایم خود ظن و گمان نبی کریم صلی الله علیه و سلم. قبل از اینکه به حسن ظن پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم و گمان نیک رهبر بشریت رسولمون صلی الله علیه و سلم و یارانشان بپردازیم، همراه با بیننده های عزیز و گرامی یک میان برنامه را میبینیم و پس از این میان برنامه انشاءالله در خدمت شما با ادامه موضوع خواهیم بود. با ما باشید. نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. ای کسانی که ایمان آورده اید، از بسیاری از گمانها بپرهیزید. بیشک برخی از گمانها گناه است. و در امور دیگران تجسس نکنید و بعضی از شما بعضی دیگر را غیبت نکند. آیا کسی از شما دوست دارد که گوشت برادر مردهش را بخورد؟ به یقین از این کار نفرت دارید و تقوای الله پیشه کنید. به یقین الله توبه پذیر مهربان است. نور في الظلمات أمسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق. فإذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق. فقد اصطفاك مقسم الأرزاق. حين تطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي. وتحسني ذكر المروءة والندى بين الشمائل عزة المشتاق. فالناس هذا حظه مال وذاك مكارم الأخلاق. يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة. خب بینندگان گرامی و ارجمند، با عرض سلام مجدد و دوباره در خدمت شما گرامیان هستیم و قبل از میان برنامه جناب مولانا مجیب الرحمن انصاری در رابطه به حسن ظن نسبت به الله متعال یا گمان نیک نسبت به الله متعال صحبت‌هایی داشتند در ارتباط به مفهوم این واژه سخن گفتن و همچنین به گوشه های از حسن ظن پیامبران الهی، به حسن ظن یعقوب علیه السلام، موسی علیه السلام و بیبی هاجر علیه السلام از خلال البته آیات قرآنی اشارات داشتند و تا جای رسیدیم که بحث از گمان نیک رسول الله صلی الله علیه و سلم نسبت به الله متعال شد که گفتیم بعد از میان برنامه و حالا در خدمت جناب مولانا هستیم. تشکر. همانطوری که قرآن عظیم شان می‌فرماید لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. نبی کریم صلی الله علیه و سلم برای ما اسوه حسنه هستند، الگو هستند، مقتدا هستند در تمام امور. از حسن ظنی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به الله سبحانه و تعالی داشتن، سبحان الله، که ما باید درس بگیریم و در این بود همان طوری که در ابعاد مختلف برای ما اسوه هستن، اسوه باشن، الگو هستن، باید ما درس بگیریم. فقط به یکی دو نمونه اشاره میکنم. شب هجرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم، شب هجرت یک لحظه انسان تصور بکنه دشمن تصمیم گیرید و اذ یمکروا بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک. دشمن تصمیم حبس داشت، تصمیم بندی شدن داشت، تصمیم قتل داشت و تا به جایی رسید که وقتی که نبی کریم صلی الله علیه و سلم مکه را ترک کردن به قصد مدینه منوره، دشمن 100 شتر جایزه گذاشت.
حالا کسانی که به پیامبر کارم نداشتن، هیچ ارتباطی هم نداشتن، به خاطر و به عشق صد شتر به جستجو بودن که از پیامبر آثاری ببینن، از پیامبر خبری داشته باشن و پیامبر رو دستگیر بکنن. یعنی کل باشنده های مکه و حتی اطراف مکه همه مسیر در مدینه همه در جستجوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیج شدن تا اینکه پیامبر را دستگیر کنن و جایزه را به دست بیارن. نبی کریم صلی الله علیه و سلم میآیند مدت 3 شب در غار ثور که در مکه مکرمه قرار داره، در اونجا قرار دارن. اصل هدف بیان اینه که در داخل غار سیدنا ابوبکر صدیق و همراه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مرحله که حتی دشمن تا به دروازه غار هم میآید که سیدنا ابوبکر صدیق میگه که اگر اینها سر پایین کنن ما را میبینن و سیدنا ابوبکر صدیق غمگین بود، نگران بود، بشر بودن. نگرانی سیدنا ابوبکر صدیق واسه خود اینا نبود، نگرانی اینا بس خاطر رسول صلی الله علیه و سلم بود که اگرچه اینجا بعضی دشمن ها میآیند توطئه میکنن به این که ابوبکر پریشانی به خاطر خودی بود و در این راستا، در حالتی که اگر به خاطر خود از او می بود او میتونست 100 شتر جایزه بگیره و میتونست بالاخره به عنوان جایزه بزرگتری از مشرکین، حتی میتونست در اون لحظه ای که مشرکین آمده بودن یک کوخه میزد، یک سر و صدای میکرد، پایش در سوراخ نمیگذاشت. بله. سیدنا ابوبکر صدیق وقتی که غم و اندوه از خود نشان میده به خاطر حفظ رسول صلی الله علیه و سلم، حسن ظن رسول صلی الله علیه و سلم به الله سبحانه و تعالی چی میگن؟ اذ یقول لصاحبه لا تحزن، غمگین نباش، ان الله معنا، الله سبحانه و تعالی همراه ما هست. این حسن ظن نبی کریم صلی الله علیه و سلم به الله سبحانه و تعالی، یقین و باور داشتن که الله اونها را حفظ میکنه، الله از اونها پشتیبانی میکنه، الله اونها را به چنگ دشمن نمیده. این حسن ظن که رسول الله داشتن برای ما درس هست. ولو که همه دشمن اطراف شما را میگیره، ولو که همه درها بر روی شما بسته میشه، جایزه های بزرگ تعیین میشه به خاطر از بین بردن شما، ولی صدق و یقین و اخلاص که به الله سبحانه و تعالی بود، یقین بدانید که کسی نمیتوانه ذره بیاید ضرری به شما وارد بکنه. این حسن ظن رسول صلی الله علیه و سلم که میفرمایند لا تحزن ان الله معنا، خدا به همراه ما هست. پس این حسن ظن رسول صلی الله علیه و سلم ثمره و نتیجه چی شد؟ ثمره و نتیجه شد که خداوند دشمن را نابود کرد، دشمن را از بین برد. رسول صلی الله علیه و سلم بعد از چند سال، بسیار سالهای کم، وارد مکه میشن، فتح مکه صورت میگیره. رسول صلی الله علیه و سلم در سال حجۃ الوداع حتی بیش از 100,000 صحابه در پای خطبه و سخنرانی اونها نشسته. رسول صلی الله علیه و سلم بعد از این نامه به امپراتور روم و فارس و بالاخره به هرقل و به اینها روان میکنن و میفرستن. همه اینها ثمره و نتیجه حسن ظن رسول صلی الله علیه و سلم و او گمان نیک به الله سبحانه و تعالی در اون حالت. نکته دیگری که اشاره کنم از حسن ظن رسول صلی الله علیه و سلم، روزی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم زیر درخت استراحتن. خب یک دشمن، یک شخص میآید در جا شمشیر رسول صلی الله علیه و سلم بر میداره و از غلاف بیرون میکنه و بلند میکنه. چی کسی تو را در این لحظه از چنگ من نجات میده؟ چی کسی مرا منع میکنه که تو را نکشم؟ دشمن به پیامبر میگه. یک لحظه تصور بکنه انسان، شخص نشسته یا سر گذاشته، دشمن آمده سلا را گرفته بالا سر انسان، این چی حالتی داره؟ و او دشمنم دیگه، دشمنه که در صدد از بین بردن پروژه است، از بین بردن برنامه هست و او هم رهبر در جای خوابیده و میآید کاملا بر رهبر اینجا وقتی که میگه چی کسی تو را از چنگ من نجات میده، رسول صلی الله علیه و سلم با او حسن ظنی که به الله داشتن فرمودن الله، 3 مرتبه فرمودن الله. در این لحظه در روایت دیگه بیان میکنه که شمشیر از دست این دشمن میفته. وقتی شمشیر میفته رسول صلی الله علیه و سلم برمیدارن عین شکل، چی کسی تو را الان از چنگ من نجات میده؟ چون الله را نمیشناخت. شما ببینید حال قضیه حسن ظن و سوء ظن. رسول الله صلی الله علیه و سلم حسن ظن داشتن چون معرفت به الله داشتن. این بیچاره مسکین خب الله را نمیشناخت، چگونه حسن ظن پیدا میکرد؟ نسبت به الله سوء ظن داشت.
اگر کسی مشرک میشه چون سوزن به الله داره، کسی کافر میشه سوزن داره، فاسق که میشه سوزن داره، فاجر میشه سوزن داره. انسانی که عابد میشه، زاهد میشه، متقی میشه، پرهیزگار میشه، خب حسن گمانش به ظن الله خوب الله میشه. سبحانه تعالی خوبه. پس به خوشگمان اینه میشه. خوشگمانه. در اون لحظه میگه کسی نیست که مرا نجات بده از جنگ تو. و رسول صلی الله علیه و آله او را رها میکنن، میگن من تو را نمیکشم. وقتی اخلاق رسول الله را میبینه، ثمره و نتیجه حسن ظن به الله، نجات رسول الله از چنگ دشمن و یک شخص داخل شدن به اسلام که برمیگرده میایه میگه اشهد ان لا اله الا الله و انک محمد رسول الله. من گواهی میدم که هیچ معبودی غیر از الله نیست و تو فرستاده به حق الله هستی. پس این از حسن ظن نبی کریم صلی الله علیه و سلم. مییم حسن ظن صحابه، شاگردان مکتب رسول صلی الله علیه و سلم، اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم. به صحابه فقط من یک نمونه و یک اشاره موجز و خلاصه یک آیه اشاره میکنم. الله سبحانه وتعالى در قرآن میفرماید الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح للذين احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم. وقتی که برای صحابه زخمی رسید، جرح رسید، قصه و داستان احد هست و صحابه در حال بسیار پریشان و بسیار نگران و در این حالت خب دشمن آمد. کسی برای اینها خبر داد که دشمن پس برگشته و میخواد علیه شما بجنگه و دوباره میای علیه شما قیام میکنه. شما میدانیم که وقتی یک مرتبه دشمن رفت، باز پس انسان خبر بشه که دشمن تو مجهزتر، با امکانات بیشتر، با قوت بیشتر پس طرف تو برمیگرده با آمادگی بیشتر و در حال آمادگی هم که نیستی و خیر که در حال زخمی و در حال بسیار فروپاشی و در اینها. در این حالت صحابه حسن ظنی که به الله سبحانه و تعالی دارن چی میگن؟ الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. برای صحابه گفته میشه که جمع شدن، شما را از بین میبرن، میخوان شما را تکه تکه کنن، فاخشوهم، بترسید از اونها. اینجا دشمن میخواست که رعب بیشتر، وحشت بیشتری در دل صحابه ایجاد بکنه که فرار بکنن. عکس حسن ظنی که به الله صحابه داشتن، فزادتهم ایمانا، ایمان اونها افزوده شد، بیشتر شد ایمان اونها. و قالوا، گفتن چی گفتن؟ حسبنا الله و نعم الوکیل. بس است الله ما را، الله ما را کافی است. نعم الوکیل، بهترین حامی هست، بهترین پشتیبان هست، بهترین ذاتیه که الله سبحانه و تعالی از ما حمایت میکنه. این حسن ظنی که صحابه به الله سبحانه و تعالی داشتن. وقت دشمن ثمره و نتیجه چی شد؟ ثمره نتیجه وقتی که دشمن شنید که اینها میگن حسبنا الله و آماده ان برای جنگ و به مبارزه و به اینها، دشمن فرار کرد و دوباره طرف رعب در دل دشمن ایجاد شد. حسن ظن از اسباب وقتی که برای انسان در قرآن وقتی بیان میشه، حسن ظن غم دور میسازه، اندوه را دور میسازه، تشویش را دور میسازه، مشکلات را دور میسازه. حسن ظن سبب قبولیت توبه هست. الله سبحانه و تعالی باز هم برمیگردیم به صحابه. آن از صحابه‌ای که تخلف کردن، نظر به اینکه هیچ عذری هم نداشتن. منافقین وقتی که از غزوه خود را باز داشتن و به غزوه نرفتن، آمدن به رسول صلی الله علیه و سلم بهانه کردن که یکی گفت من مریض بودم، یکی گفت مشکلاتی داشتم، یکی این بیوتنا عوره. 3 نفر از صحابه فکر کردن، گفتن ما هیچ مشکلاتی نداشتیم، هم جهاد نرفتیم، هم جهاد نکردیم، هم بیایم دروغی بگیم. رفتن راست خود را گفتن و باور داشتن که الله، باور داشتن، به یقین داشتن که حسن ظن داشتن که الله توبه اینها را میپذیره. حسن ظن داشتن که به این صداقت اینها الله سبحانه و تعالی درهای خیر بروی اینها باز میکنه. الله میفرماید و علی الثلاثه الذین خلفوا حتی اذا ضاقت علیهم الارض بما رحبت. زمین در حال به تنگ شده بود. این یک لحظه انسان فکر بکنه که رسول صلی الله علیه و سلم با این 3 صحابه حرف نمیزدن، صحابه منع کردن که با اینا حرف نزنید، از خانواده ها اینا وصیت کردن که زن و فرزند اینا با اینها حرف نزنه، بازار می آمدن کسی به اینها سودا نده و بالاخره همه جامعه اینها را ترک کرده بود. باز هم اینها حسن ظن به الله داشتن که چون در راه قدم گذاشته بودن که یقین داشتن که اینها راه اینا حقه
و راست گفتن و جز صادقین بودن. که بعد از این آیه الله سبحانه تعالی به صراحت بعد از این آیه که بیان میکنه الله سبحانه تعالی میفرمه و علی الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت و ضاقت عليهم انفسهم و ظنوا الا ملجأ من الله الا الیه. اینجا نکته بسیار مهمه که اینها از هر دری که ناامید شده بودن میدانستن که در الله در ناامیدی نیست. به همینه که یکی از عرفا یکی از شعرا میگه در درگاه ما دل را یک دل کن، آنچه غیر از ماست آن را یله کن. یک صبح به اخلاص بیا بر در ما، یا یک شب به اخلاص بیا بر در ما، یعنی با حسن ظن بیا بر در ما، با گمان نیک بیا بر در ما. گر کار تو بر نیامد آنگه گله کن. الله سبحانه تعالی این آیه وقتی که نازل میکنه و توبه اینها را میپذیره، ثم تاب علیهم لیتوبوا ان الله هو التواب الرحیم. در ادامه این آیه جناب استاد بزرگوار اینها را الله برای ما اسوه بیان میکنه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله کونوا مع الصادقین. که میخواید متقی و پرهیزگار شوید باشید به همراه صادقین. این سه نفر را الله صادق بیان میکنه، اینهایی که با حسن ظن، با گمان نیک، با خوشبینی به طرف الله سبحانه تعالی، ولو که در بدایت سختی کشیدن، رنج کشیدن، درد کشیدن، مشکلات، اما نتیجه این شد که تا به قیام قیامت الله سبحانه تعالی اینها را به عنوان اسوه و الگو، اینها را به عنوان صادق در قرآن بیان کرده. و همچنین جناب استاد بزرگوار وقتی از سلف صالح و بزرگان دین میگیم، عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میفرمایند والذی لا اله غیره ما اعطی عبد مؤمن شیئا خیرا من حسن الظن بالله عز وجل. سبحان الله. قسم به او ذاتی که میگن که غیر از او دیگه ذاتی نیست که لیاقت و پرستشر داشته باشه. برای انسان مؤمن هر چی که میگم فکر میکنم بهتر از حسن زن دیگه چیزی برای از او داده نشده. یعنی از حسن زن دیگه چیزی بهترتر دیگه نیست که انسان داشته باشه. به هر کس که الله سبحانه تعالی حسن زن داده یعنی همه چیز را داده. می برمیگردیم چون امید از دیگرها قطع میشه. امید از دیگرها قطع میشه. امیدت به الله سبحانه و تعالی هست. سعید ابن جبیر همیشه در دعای خود دعا میکردن، میفرمایند اللهم انی اسألک صدق التوکل علیک. یا الله من از تو صدق توکل طلب میکنم که متوکل باشم. و در ادامه میفرمایند و حسن ظن بک، و گمان نیک به تو داشته باشم. گمان نیک خیلی مهمه و از الله سبحانه تعالی وقتی که انسان، ما به یادم آمد که حتی الله سبحانه تعالی حفظ کنه جد بزرگوار ما بعضی اشعاری که دارن، یک اشعاری که همیشه ما از اونها پیش خود زمزمه میکنم، یکی از اشعارنا الله سبحانه تعالی اونها رو حفظ کنه. و الان در خانه هستن کمی ظهیر شدن ولی برای جامعه هرات و برای همه آمین یا رب العالمین و حفظ کنه. میفرمایند جد بزرگوار ما الله اینا رو حفظ کنه، میفرمایند یا الهی مشکلم را از کرم آسان کنی، درد دارم رنج دارم درد من درمان کنی. ناامیدم از خود و از جمله خلقان جهان، هست امیدم به تو محتاج نبا خلقان کنی. سبحان الله این شعر نوتا اخیر خیلی زیبا هست، خیلی زیبایه که از حسن ظنی که به الله سبحانه و تعالی دارن. حتی اشعار دیگری دارن که همیشه بعضی فردهای اینا خلاصه همینه که میگن این بخید نامردی هست که وقت دروازه تو هست من در دیگری را در بزنم. حسن ظن وقتی که از بزرگان دین و از هر کدام اینها نگاه میکنیم، حسن بصری رحمت الله علیه میفرماید که ان المؤمن احسن الظن بربه. وقتی مؤمن گمانی و به الله سبحانه تعالی خوب شد، حسن ظن پیدا شد، چه کار میشه؟ فاحسن العمل. من میخوام جناب استاد اینجا یک نکته اشاره کنم که بعضی انسان ها گناه میکنه باز میگه من خب گمان نیک به الله دارم الله مرا میبخشه،
معصیت میکنه میگه الله مرا میبخشه و در این راستا این دیگه این سوء ظن هست، حسن ظن نیست. حسن ظن از اعمال انسان نمایان پس میشه. یکی از نشانه های حسن ظن است. بله بله که بله. بگیم اگر برسیم که علائم حسن ظن، من چگونه میتونم که بفهمم که ما آیا واقعا خوشگمان هستم نسبت به الله تعالی، گمان نیک داریم نسبت به الله تعالی؟ یکی در ادامه همین حسن بصری میفرماید و ان المنافق اساء الظن بربه فاساء العمل. وقتی شخص دید که در اعمال ضعف پیدا شده، مثلا نماز نمیخوانه، حسن ظن به الله نداره، سوء ظن داره. روزه رمضان نمیگیره، سوء ظن داره، حسن ظن نداره. در محافل و مجالس غیبت، تهمت، بهتان، افترای، یا خود از این تهمت و بهتان داره، افترا داره و دروغ داره، یا اینکه در محفل و مجلس نشسته و میشنوه و این باز هم بگم من حسن ظن به الله دارم، این حسن بصری میفهمه این جزء نفاق هست، این جزء منافقین هست. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با او همه یعنی عظمت و بزرگی که خداوند برای اینها قائل شده و غفر له ما تقدم من الذنب گفته شده، گناهان ما قبل و ما بعد تو بخشیده شده، رسول صلی الله علیه و سلم چنان عبادت میکردن که پاهای مبارک ورم میکرد. و بعد ام المؤمنین عایشه فرمودن یا رسول الله شما اینقدر سر خود فشار میارید، میفرمایند آیا من بنده شکرگزار الله نباشم؟ رسول صلی الله علیه و سلم با او عظمت و بزرگی دوشنبه و پنجشنبه روزه میگرفتن، ماه 3 روز روزه میگرفتن و ایام بید روزه میگرفتن و ایام شوال روزه میگرفتن، 6 روز شوال روزه میگرفتن و در این روزه طاعت و عبادات، نماز اشراق، ضحا و بالاخره پایبندی به نوافل و به اینها داشتن. اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم بزرگان دین هر کدام به عبادات، اما به این که انسان بیای فرائض ترک بکنه و واجبات ترک بکنه و بره به طرف گناه و معصیت بگه من حسن ظن به الله دارم، این حسن ظن نیست، این سوء ظن هست، این بدگمانی هست. الله سبحانه و تعالی در آیات الله سبحانه و تعالی در آیه میفرماید و یعذب المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات. خب الله منافقین را عذاب میکنه، زنان منافق، مردان منافق، زنان مشرک و مردان. خب این عذاب اینا به خاطر چیه؟ یظنون بالله غیر ظن، یظنون بالله غیر الحق ظن الجاهلیه. اینها گمان اینا با الله سبحانه و تعالی چنان گمانیه که مثل گمان، یا در یک آیت دیگه الظانین بالله ظن السوء. و نتیجه چی؟ علیهم دائره السوء. کسی که گمان بد به الله داشته باشه الله هم به او گمان بد داره. الله را کسی بالاخره به شکل استهزاء و تمسخر نعوذ بالله ثم نعوذ بالله فکر بکنه. اوصاف الله سبحانه و تعالی، خداوند غفور، رحیم، مهربان، کریم، لطیف، همه اینها، اما باید انسان یک لحظه فکر بکنه که الله قهاره، الله منتقمه، الله جباره، الله سریع الحسابه. پس به اینه که اوصاف الله سبحانه و تعالی هر قدر ما معرفت به صفات الله پیدا کردیم و معرفت و آشنایی به اسماء پروردگار که ولله الاسماء الحسنى، به اینها معرفت پیدا کردیم، الله سبحانه و تعالی همان قدر حسن ظن به ما میده. در آیه دیگه الله سبحانه و تعالی بازم اشاره میکنه و طائفه قد اهمتهم انفسهم، گروهی و طایفه‌ای که به الله سبحانه و تعالی اینها گمان نیک ندارن و حسن ظن ندارن، نتیجه چی میشه؟ یظنون بالله غیر الحق ظن الجاهلیه. و آیات زیادیه که در این راستا الله سبحانه و تعالی باز هم اشاره میکنه فما ظنکم، برای مشرکین و برای منافقین و اینها، فما ظنکم برب العالمین، گمان شما به الله چگونه هست؟ نماز نمیخوانید چگونه گمانی دارید؟ روزه نمیگیرید چگونه گمانی دارید؟ در عکس گناه و معصیت، تهمت و بهتان و افترا و بالاخره غیبت و حرام و رشوت و ظلم و ستم و اینها را داری، باز بت پرستش میکنی. الله سبحانه و تعالی نسبت به مشرکین میگه بت پرستش میکنید و باز فما ظنکم برب العالمین. پس به این جناب استاد بزرگوار، اینا جناب مانوس اینجا وقتی اینا میگن که شما که بنده های مطیع و فرمانبردار الله هستید، اما مایی که مشکل داریم، مایی که تقصیر داریم، کوتاهی داریم، گناهکار هستیم، ما یک امتیازی که ما داریم میگن ما خوشبین هستیم، الله غفور است، الله رحیم است، ما گمان بد نداریم، الله حتما ما را هدایت میکنه. بدون شک الله سبحانه و تعالی در قرآن میفرماید ان الله لا یغفر
ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. این به مشیت الهی ارتباط داره که الله سبحانه و تعالی غیر از مشرک میگه نمیبخشم، دیگه هر کس که هر گناهی کرده اورم میبخشم. و الله سبحانه و تعالی آیه دیگه میفرماید قل بگو یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. الله سبحانه و تعالی تمام گناهان رو میبخشه. ما نمیگیم انسان گناه نکنه و یا نکرده و یا هیچ کس بالاخره غیر از انبیا علیهم السلام دیگه هیچ کس معصوم نیست. الله سبحانه و تعالی دروازه توبه را باز گذاشته و یکی از شروط قبولیت توبه حسن ظن گذاشته. کسی که توبه میکنه باید گمان نیک به الله داشته باشه که این توبه مرا الله پذیرفته و میپذیره. اما نکته مهم اینجاست که یک شخص نمیدانسته گناه کرده، یک کسی از روی قصد یک شخص هست گناه را میفهمه، عقوبتش را میفهمه، سرانجامش را میفهمه و میای باز عناد و سرکشی کنه و بالاخره گناه و معصیت و بالفرض اگر تکرار کرد، اگر باز هم تکرار کرد، باز هم الله سبحانه و تعالی در ادامه میفرماید و انیبوا الی ربکم، انابت پیدا بشه، رجوع پیدا بشه. اما این که شخص کاملا بره به طرف گناه، به طرف معصیت، به فسق، به فجور، دائما میفهمم که الله جهنمی داره، الله سوال داره، پرسان داره، میزان داره، حساب داره. شما ببینیم کسانی که در روز قیامت نامه اعمال اینا به دست راست اینا داده میشه، اینها یکی از ویژگی های اینا چی هست؟ اینه که حسن ظن به الله دارن. فاما من اوتی کتابه بیمینه فیقول ها اقرأوا کتابیه. ادامه چی میفرماید؟ چی میگه؟ اینی ظننت انی ملاق حسابیه. ما این یقین داشتم، این گمان نیک داشتم، این حسن ظن داشتم که روزی امی فرارسیدنی هست. اعمال نیکی که انجام دادم امروز ثمری رو میبینم. الله سبحانه وتعالى در قرآن میگه فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. ذره الله سبحانه وتعالى حساب میکنه. پس به اینه که یک شخص اگر نافهمی، ندانسته، نمیفهمید، نمیدانست، خبر نداشت، یک خواهر مسلمان بی‌حجابی نمیدانست که گناه است، خب هر قدر بی‌حجابی کرده یک بار خبر شده شروع میکنه توبه میکنه، الله رو میبخشه. گمان نیک هم به الله داره، الله سبحانه و تعالی رو میبخشه. یک شخص حتی هر گناه صغیره و کبیره را انجام داده، نمیدانسته و بعداً وقتی که دانست رجوع میکنه به طرف الله سبحانه و تعالی. توبه چی هست؟ و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون لعلكم تفلحون. همه دست جمعی به درگاه الله سبحانه و تعالی توبه بشه تا اینکه رستگاری. پس توبه هست که رستگاری رو به وجود میاره و یکی از شروط قبولیت توبه حسن ظن به الله سبحانه و تعالی. ما جناب استاد بزرگوار شاید وقتم کم باشه، رسول صلی الله علیه و سلم میفرمایند که الله سبحانه و تعالی میگه ای بندگان من، اگر به اندازه زمین و آسمان گناهان شما، به اندازه زمین و آسمان گناه کرده بودید، خیلی وسیعه، خیلی بزرگه، گناه کرده بودید و در بین این گناهان تو شرک صورت نگرفته بود، من تو را میبخشم و بر من گمان نیک داشته باش. پس این مهمه، حسن ظن به الله سبحانه و تعالی. ما همیشه از این که بریم دروازه غیر الله را در بزنیم. الله هست که مریض ما شفا میده، الله هست که به ما روزی میده، الله هست که غم ما را دور میسازه، الله هست که برای ما فرحت و خوشحالی میده، الله هست که در این دنیا حامی و پشتیبان ما، در عالم برزخ و در حشر و تا اینکه همه موحدین که الله ما را از زمره اونها بگردانه که رهسپار جنت الفردوس بشیم. الله سبحانه و تعالی با ما هست. ان الله معنا انما ولیکم الله. الله دوست ما هست، الله ولی ما هست، الله حامی ما هست، الله پشتیبان ما هست. الله هست که انبیاء به خاطر هدایت ما فرستاده، ملائکه به خاطر هدایت ما، بالاخره جبرئیل می فرستاد به خدمت انبیاء و بالاخره در این راستا الله یک بندگان خود را دوست داره. من یک نکته بسیار اخیر اشاره میکنم به خاطر که حسن ظن بیشتر بشه. جناب استاد بزرگوار سفیان ثوری میگه اگر در روز قیامت الله بگه من حساب تو به دست پدر و مادرتون میدم، فقط نامه اعمال تو پدر و مادرتو حساب بکنن و یا این که الله حساب بکنه، با کدام یک مخیر میشی؟ میگه والله قسم
من الله را انتخاب میکنم، به خاطر اینکه الله خیلی از پدر و مادر برای من مهربان تر هست. تشکر الله جناب سبحانه و تعالی بر همه مولانا ما صاحب حسن زن بزرگوار. عنایت آمین. بفرمایه نسبت به الله سبحانه و تعالی و امیدواریم که انشاءالله در جلسه آینده عمر باقی باشه که درباره انشاءالله. حسن زن با انشاءالله. بندگان الله صحبت بشه. بحث ما در ارتباط به حسن زن یا خوشگمانی یا گمان نیک همچنان ادامه داره و انشاءالله در برنامه بعدی در ارتباط به گمان نیک نسبت به بندگان الله صحبت خواهیم داشت و در پایان از درگاه الله متعال خواهانیم که گمان ما را نسبت به خودش نیک بدارد و ما را از بدگمانی نسبت به خودش دور نگه دارد. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما را به پناه الله یکتای بی همتا می سپاریم و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق فإذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق حين تطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي وتهزني ذكرى المروءة والندى